این دعا تنها دعایی هست که میتونه زندگی دنیا و آخرت شما را زیبا بسازه. یک دعای خیلی خیلی کوتاه ولی بسیار بسیار تاثیرگذار که اگر بخواین هم در دنیا با اوج موفقیت، پول، ثروت و محبت و محبوبیت برسین، در آخرت هم لطف الله متعال و رحمت شامل حال شما بشه و با آنچه میخواین برسین واقعا. و این بزرگترین معجزه را میتونه در زندگی شما رقم بزنه. این دعا هست، همان دعایی که الله متعال در آیه 201 سوره بقره میفرماید: ربنا، پروردگار ما، آتنا، بتی برای ما، فی الدنیا حسنه، در دنیا نیکویی و زیبایی، و فی الاخرت حسنه، و در آخرت نیکویی و زیبایی. یعنی قبل این که ما آخرت را بخوایم زیبا بسازیم، حرف قرآن ای هست که ما باید اول دنیا را زیبا بسازیم. اونهایی که دنبال آخرت هستن ولی دنیا را زیبا نمیسازن، هیچگاه به زیبایی آخرت نمیرسن. اول شرطی هست که شما دنیایتون را زیبا بسازین، فی دنیا حسنه، اول دنیا بعد آخرت، که شما آخرت را با دنیا میتونین زیبا بسازین. یعنی اگر تو دنیا را زیبا ساخته نتونی، آخرت را زیبا ساخته نمیتونی. اول دنیا را زیبا بساز، با اوج حسن و نیکویی در دنیا زندگی بکن، الله متعال پاداش زیبایی دنیا را در آخرت برات زیبایی میده. حالا حرفی هست که این چه معجزاتی داره. اولین معجزش این هست که شما اگر حساب بکنین تعداد حروف الدنیا حسنه را 1 2 3 4 5 با این الف 6 7 8 9 و 10 حرف میشه. آخرت حسنه این هم 10 حرف. 10 خودش نمادی از وحدانیت هست، چون 1 با 0 وقتی جمع میشه خودش یک نمادی از وحدانیت هست. نه تنهایی که انسان با این دنیا به زیبایی میرسه، این دعا را وقتی بخونه در آخرت هم به زیبایی و حسن و نیکویی میرسه، به آرامش قلبی و آنچه از الله متعال بخواه میرسه، با وحدانیت واقعی هم میرسه با این دنیا و الله متعال را با آن صفاتی که هست میتونه در قلب خود جا بچه. دیگه ای هم این هست که شما کلمه دنیا و کلمه آخرت را اگر بخواین در قرآن جستجو بکنین، 115 بار کلمه دنیا در قرآن ذکر شده و 115 بارم کلمه آخرت، یعنی 115 که این دنیا اگر باشه مساوی است به 115 که آخرت هست. چرا میتونه برای ما برسانه؟ این که ما تعداد کلمات دنیا و آخرت را در قرآن مساوی داریم. یعنی قرآن تنها کتاب دنیا نیست، تنها کتاب آخرت هم نیست. قرآن اول کتاب دنیا هست، بعدی که با قرآن شما تونستین دنیایتون را زیبا بسازین، بعدش میشه کتاب آخرت که قرآن هم برای دنیا هست و هم برای آخرت. شما با قرآن دنیایتون را و آخرتتون را زیبا میسازین که این دعای خیلی عالی هست. یک محاسبه ریاضی کوتاه میخوام در این باب براتون بگم، اگر قابل برداشت بود که خیلی عالی هست. مطمئن هستم بینندای ما همش انسان‌های علمی و با دانش هستن. ببینید 201 این آیه 201 است. آیه 201 سوره بقره هست. این دعا کسایی که میخوان میتونن چکم بکنن: ربنا آتنا فی الدنیا حسنه و فی الاخرت حسنه. حالا 201 را اگر شما بخواین که از آیه اول الا 201 تمام ای را با همدیگه جمع بکنین، یعنی 1 جمع 2 جمع 3 اینا کلش تا 201 جمع بشن، میشه یک فرمول ما استفاده میکنیم: 201 ضرب 201 جمع 1 تقسیم 2 که فرمول n ضرب n جمع 1 بر 2 هست. این فرمول 201 به جای خودش میمونه، ضرب این میشه 202 تقسیم 2. اگر اختصار بکنیم این میشه 101. اینا رو با هم شما ضرب بکنین. میخوام براتون نشان بدم که اگر ما 201 را با 101 ضرب بکنیم این عدد به دست میاد 20301. یعنی
20,301. اینم اگر شما بیاین با هم دیگه جمع بکنین، یعنی 2 جمع 0 جمع 3 0 جمع 1، این مجموعش میشه 6 که الله متعال در 6 روز بر ما این جهان هستی با این عظمت را خلق کرده. پس دیدیم که دنیا ارزشش به حد زیاد و بلند هست که ما با این دنیا میتونیم با زیبایی و حسن و نیکویی این دعا را بخوانیم، تمام چیزهایی که میخواییم، تمام آرزوهایی که در قلب داریم، تمام مشکلاتی که داریم اونها حل بشه و آرزوهای خود برسیم و آخرت هم که الله متعال زیبایی نصیب ما بگرداند. السلام علیکم.